بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله و کفى و سلام علی عباده الذین اصطفى. اما بعد، دوستان و یاران عزیز، خدمت شما عرض ادب و احترام دارم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. با برنامه آداب عبادت در خدمت شما ایزن هستم. در این برنامه میپردازیم به یکی دیگر از آداب عبادت و اون عبادت دعاست. دعا یکی از مهمترین عبادات هست و یک نوع سلاح برنده هست برای هر انسان مسلمان. دعا کردن از افضل ترین عبادت دعا به حساب میاد و به شمار میاد که بنده خودش رو به خداوند نزدیک میکنه. و رسول خدا صلی الله علیه و سلم میفرمایند که لیس شیء اکرم علی الله من الدعا. هیچ چیزی محبوبتر و کریمتر و بزرگوارتر از دعا نزد خداوند نیست. پس اینجاست که هر انسان مسلمانی باید بدونه که عظمت الهی رو شناسایی بکنه و بفهمه و بدونه که با این دعا کردنش داره دروازه الهی رو میزنه و کسی که میره در خونه کسی رو میزنه باید یک آدابی رو رعایت بکنه و متأدب باشه به عبادتی یا به آدابی که لایق اون طرف مقابل باشه، خصوصا وقتی که طرف ما پروردگار جهانیان باشه. از مهمترین آداب عبادت دعا، چون که قبلا هم ذکر کردیم، اخلاص نیت برای خداوند است. فادعوا الله مخلصین له الدین. خداوند رو خالصانه بخواهید، خالصانه بخوانید و دین رو خالصانه برای خداوند بخواهید. در جای دیگری میفرمایند هو الحی لا اله الا هو فادعوه مخلصین له الدین. پروردگار جهانیان حی و پروردگاری است که یکتاست. پس فادعوه مخلصین له الدین، پس شما او رو خالصانه بخوانید و دین رو خالصانه برای او بخواهید. و انسان مسلمان باید فقط از خداوند درخواست کنه و از خداوند بخواهد، نه از کسی دیگری. این یکی از آداب مهم عبادت دعاست. رسول خدا صلی الله علیه و سلم میفرمایند اذا سألت فاسأل الله. هرگاه سوالی کردی، درخواستی داشتی، فقط از خداوند درخواست کن. فقط از خداوند درخواست کن. از خدا بخوا. مشکلی داری، هر درخواستی داری، هر تقاضایی داری، از خداوند بخوا. اذا سألت فاسأل الله. هرگاه درخواستی کردی از خدا بخوا. دستتو جلوی مردم دراز نکن. روی بیاور به خداوند، دستتو دراز کن به سوی خدا و از خداوند بخوا. تقاضا کن خالصانه، نه اینکه کلماتی بگی اصلا خودت هم متوجه نیستی و خودت هم نمیفهمی چی میخوای. خالصانه با خشوع و خضوع بنشین و با خدای خودت مناجات کن و از خداوند بخوا. اینجاست که این دعا نتیجه میده. دومین ادب از آداب عبادت دعا دوری جستن از حرام است. این خیلی مهمه. خیلی میگن که ما دعا میکنیم، شب و روز دعا میکنیم، دعا میخونیم، ولی فایده نداره.
حتما مشکلی هست. ما باید بررسی کنیم به این که مشکل کجاست. یا کنید شما مثالی میزنم که واضح‌تر و روشن‌تر باشه. برق، نعمت برق نعمتی است که ما به چشم نمیتونیم، فقط اثرش رو میبینیم. تمام مثلا شهر یا تمام خونه برق هست، یک جای برق نیست. خب چرا اونجا برق نیست؟ اون قسمت مثلا یه پریزی مثلا یا یه لامپی روشن نمیشه و تا دوباره ما دکمه میزنیم روشن بشه، به حساب تمام برق خونه میره. خب اینجا اشکال از یک جایی هست. دعا هم همین گونه است. دعا وقتی که پذیرفته نمیشه یا هی ما دعا میکنیم، ما باید نگاه بکنیم و عیب را پیدا بکنیم که عیب از کجاست. 100% عیب در ماست، نه در دعا. ما باید طوری دعا کنیم که، یعنی دعا کردن خودش مهارت میخواد. دعا کردن مثل تیراندازی است. هر کسی تیرانداز ماهر نمیشه. در تیراندازی کردن انسان مهارت میخواد، باید تجربه کسب کنیم. باید اینقدر تیر بیاندازی تا اینکه ماهر بشی. دعا کردن هم همین گونه است، مهارت میخواد. هر کس نمیتونه دعا کنه. میتونه دعا کنه ولی دعاش پذیرفته نمیشه، چون مهارت کافی نداره، نمیتونه به هدف اصابت بکنه. تیرو میندازه ولی خطا میره، مثل تیراندازی که میزنه هدف جلو بشه ولی اینور اونور میره، بالا پایین میره. دعا هم همین گونه است. تا مادامی که مهارت کافی کسب نکنی نمیتونی به هدف بزنی. پس دوری جستن از حرام این خودش مسئله بسیار مهمی است. انسان در خوردنیش، در نوشیدنیش، در ملبسش، لباس پوشیدنش، اینها باید سعی کنه که از حلال باشه. رسول خدا صلی الله علیه و سلم میفرمایند که ایها الناس ان الله طیب لا یقبل الا طیبا. ای مردم آگاه باشید که خداوند پاکیزه است. لا یقبل الا طیب، هرگز قبول نمی کند مگر چیزهای پاکیزه. و ان الله امر المؤمنین بما امر به المرسلین، و خداوند امر کرده به مؤمنین اون چی که امر کرده به پیامبران و فرستادگانش. و خداوند فرموده یا ایها الرسل کلوا من الطیبات واعملوا صالحا انی بما تعملون علیم. ای فرستادگان من، ای پیامبران من، بخورید از چیزهای پاکیزه و عملوا صالحا، و کارهای شایسته انجام بدید. انی بما تعملون، من به اون چی که شما انجام میدید آگاه و دانا هستم. و خداوند در مورد مردم فرمودند یا ایها الذین آمنوا کلوا من طیبات ما رزقناکم. ای کسانی که ایمان آورده اید و ادعا میکنید که مؤمن هستید، از چیزهای پاکیزه بخورید، اون چیزهایی که ما به شما رزق و روزی دادیم. ثم ذکر الرجل، بعد از اون پیامبر صلی الله علیه و سلم یاد میکنه و داستان شخصی یا مردی رو یعنی بیان میکنه که یطیل السفر، که سفر طولانی رو آغاز میکنه. اشعث اغبر، و پریشان، به حالتش پریشان، موهاش غبارآلوده و موهای پریشونی داره. یمد یدیه الی السماء، دستش دراز میکنه به سوی آسمان، میگه یا رب یا رب، ای پروردگار، ای خدای من، ای پروردگار من. پیامبر صلی الله علیه و سلم مطعمه حرام و مشربه حرام و ملبسه حرام. پیامبر صلی الله علیه و سلم میفرماید این شخص خوراکیش از حرامه، نوشیدنیش از حرامه، ملبس و لباس پوشیدنیاش از حرامه، و غذی بالحرام، و از حرام هم بزرگ شده. فانا یستجاب لذلک، چگونه چنین شخصی مورد اجابت قرار بگیره؟ داش محاله. پس در این حدیث رسول الله صلی الله علیه و سلم بیان فرمودند که
خوردن مال حرام باعث عدم استجابت دعا میشه. پس اگر ما میخواییم که دعایمون مستجاب بشه، پس باید مأکل و مشربمون و ملبسمون حلال باشه. پیامبر صلی الله علیه و آله اطب مطعمک تکن مستجاب الدعا. خوردنیت حلال باشه، مستجاب الدعا میشی. سومین ادب از آداب دعا توسل جستن به خداوند به عمل صالح. عمل صالحی که خالصانه برای خداوند باشه. یعنی وقتی شما یک کار صالح، کار خوب و کار شایسته انجام میدید و این کار خالصانه برای خداوند باشه، میتونید توسل بجویید به این کارتون در دعا تا اینکه وسیله باشه برای اجابت. چنانکه در حدیث اون غار، حدیث اون 3 نفری که رفتند و در غاری پناه جستند و صخره اومد جلو غار و بست و هر کدوم از اونها به اون عمل صالح خودشون توسل جستند تا اینکه صخره کنار رفت و اونها نجات پیدا کردند. پس توسل جستن به عمل صالح چیز مطلوبی است و از نظر شرعی چیز خوبی است، مادامی که انسان این عملش خالصانه برای خداوند باشه. از دیگر آداب عبادت دعا وضو گرفتن قبل از دعا کردن هست. لازم نیست، نمیگیم واجبه، ولی ادبی است از آداب دعا کردن. وضو گرفتن قبل از دعا اگر میسر بود و انسان میتونست. حضرت علی بن ابی طالب رضی الله عنه روایت میکنه، میگه خرجنا مع رسول الله صلی الله علیه و سلم. میگه با رسول الله صلی الله علیه و سلم رفتیم بیرون تا اینکه حتی اذا كنا بحرة السقیا التي كانت لسعد بن ابي وقاص، تا جایی که رسیدیم به حره سقیا که متعلق به سعد بن ابی وقاص بود. رسول خدا صلی الله علیه و سلم فرمودند ایتونی به وضو فتوضا. ایتونی به وضو، آبی بیارید برای وضو گرفتن، برای من آبی بیارید تا وضو بگیرم. رسول الله صلی الله علیه و سلم فتوضا، وضو گرفت با اون آب. ثم قام فاستقبل القبله، سپس بلند شد و روی به قبله نشست. ثم قال، سپس فرمودند اللهم ان ابراهیم کان عبدك وخلیلك ودعا لاهل مکة بالبرکه و انا عبدك ورسولك ادعوك لاهل المدینة ان تبارك لهم في مدهم وصائهم مثل ما باركت لأهل مکه مع البرکة برکتین. میگه رسول الله صلی الله علیه و فرمودند که بارالله ابراهیم بنده تو و محبوب تو بود و برای اهل مکه دعا کرد که برکت بهشون بدی. و برای اهل مکه دعا کرد برای برکت که خداوند بهشون برکت بده در مالشون و زندگیشون. و من بنده تو و فرستاده تو هستم و دعا میکنم و از تو میخواهم که برکت بیندازی برای اهل مدینه در مد اونها و ساع اونها. مد یعنی 2 کف دست، اینو بهش میگن مد، و ساع یک به حساب وسیله است که وزن میکردن، ساع بهش میگن. من دعا میکنم و از تو میخواهم پروردگارا که در مد و ساع اهل مدینه برکت بیندازی به اندازه 2 برابر اونچه که برکت انداختی برای اهل مکه در مالشان. مع البرکت برکتین، و همراه برکت یک برکت 2 برکت باشه برای اهل مدینه.
و حالا ما وقتی که میگیم ادب وضو گرفتن هنگام قبل از دعا کردن، حالا شاید این از اسرار وضو گرفتن اینه که وقتی که انسان وضو میگیره گناهان انسان میریزد، چون در روایت هست که وقتی که انسان وضو میگیرد با هر قطره ای که آبی که میریزد گناهان او میریزد، اونچنان که برگ درخت از درخت میریزه و با آخرین قطره آبی که از دست یا صورت فرد وضو گیرنده میریزد تمام گناهان اون شخص پاک میشه و میریزد. خب این شاید به این خاطر باشه من وقتی که علما میگن که بهتر انسان وضو بگیره اینه که با وضو گرفتن یک حالت پاکی و نجابت و خالصی به انسان دست میده و چنین شخصی با بدنی پاک و قلبی پاک روی به خداوند میاره و از خداوند اون حاجتش رو درخواست میکنه در حالتی که پاک از گناه هستش. از دیگر آداب عبادت دعا روی آوردن به قبله یا روی به قبله نشستن. و این روایت شده از رسول الله صلی الله علیه وسلم که بیشتر از چندین بار و مکانهای مختلف رسول الله صلی الله علیه وسلم روی به قبله می کردند و دعا می کردند. اونچنان که در غزوه بدر روایت هست که رسول الله صلی الله علیه وسلم روی به قبله ایستادند و دعا کردند برای پیروزی مسلمانان در جنگ بدر. پس استقبال قبله یا روی به قبله ایستادن و نشستن خودش مهمه که انسان روی به قبله بشینه و از خداوند درخواست بکنه و انشالله که درخواستش مورد اجابت قرار میگیرد انشالله. در اینجا وقت برنامه ما به اتمام میرسه. انشالله که خداوند به همه ما توفیق بده که اهل دعا باشیم و با دعا کردن به مقابله با مشکلات و گرفتاری‌های خود بپردازیم که مورد قبول درگاه احدیت هم قرار میگیره و مشکلات و مصائب ما هم انشالله پایان خواهد پذیرفت. تا دیدار دیگر و برنامه دیگر همیشه شما رو به خداوند بزرگ میسپارم و آخر دعوانا ان الحمدلله رب العالمین و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.